حضرت داوود علیه السلام بر منزل خود نشسته بود که زنی فقیر نزدش آمد و اجازت در آمدن خواست. داوود علیه السلام اجازت داد. زن در آمد و گفت: خدایت ظالم است یا عادل؟ داوود علیه السلام گفت: مرگ بر تو ای زن، این چه سخنانی است که تو میگویی؟ آیا نمیدانی که خدا عادل است و هرگز جوری بر کسی نمی کند؟ چی شده است تو را؟ من یک زن بی‌شوهر و بی‌کسم که 3 فرزند دارم و با رسندگی دستم آنها را نان می دهم. دیروز نخهای رسیده‌ام را در یک پارچه سرخ بستم و خواستم به بازار ببرم و آنها را بفروشم و چیزی برای طفلکانم بیارم. وقتی به سوی بازار می رفتم، پرنده از آسمان آمد، به من نزدیک شد و بوخچه ریسمان هایم را برداشت و به آسمان برد. من از این واقعه غمگین شدم. اکنون به طفلکانم چی برم که چیزی برای خوردنشان نمانده؟ جواب داد زن. همین لحظه دروازه داوود علیه السلام را کسی کوفت و اجازه وارد شدن خواست. حضرت داوود علیه السلام اجازه وارد شدن دادند. 10 مرد تاجر بزرگ شهر چیزی در دست به نزد داوود علیه السلام آمدند. داوود علیه السلام پرسید: شما را میشنوم. تاجران گفتند: ای پیامبر خدا، هر یکی ما 100 تنگه طلا با خود آورده ایم تا آنها را برای کسی که سزاوار آن است صدقه کنی. حضرت داوود حیران شد و پرسید: سبب چیست که شما این همه یک جای چنین تصمیم گرفتید؟ گفتند: ای پیامبر خدا، ما برای تجارت خود در کشتی سوار بودیم و نیت سفر داشتیم. ناگهان باد تند وزید و بادبانها را کنده کشتی امان را ویران ساخت و نزدیک بود که غرق شویم. از کسی امیدی نداشتیم بغیر از خداوند. پس همگی دعا کردیم و از خداوند نجات خواستیم. ناگهان پرنده از آسمان به ما نزدیک شد و بوخچه از لته سرخ که در درونش ریسمان بود برای ما پرتافت و ما ریسمان ها را گرفته ویرانه ها را بسته درست کردیم و با خواست خداوند باد ما را به سوی شما آورد. پس از اینکه خداوند ما را با این راه نجات داد، خواستیم همگی صدقه کنیم. حضرت داوود علیه السلام تبسمی کرد و به زن گفت: خدایی که با تو در بحر و خشکی تجارت می کند، باز تو او را ظالم می دانی؟ داوود علیه السلام 1000 تنگه طلا را بگرفت و به زن داد و گفت: اینها را برای طفلکانت مصرف کن و بدان خالقی که ما داریم هیچ یک مظلومی را بی نصیب نمی گرداند. پس ناسزا نگو و خدای خود را دوست بدار.